میدونستید توی فیلم های ارباب حلقه‌ها یه سری تغییرات داده شده؟ توی این ویدیو میخوام تغییرات فیلم و کتابو براتون بگم. بریم یه تریلر خفن ببینیم، بعدش برگردیم برای تغییرات بین فیلم و کتاب. با سارامون همراه باشید. ارباب حلقه‌ها به کارگردانی پیتر جکسون نقش مهمی تو زنده کردن دنیای تالکین داشتن. این فیلم ها با دقت از صفحات کتاب به پرده سینما منتقل شدن، ولی خب یه جاهایی تفاوت‌هایی هم داشت. تغییراتی در داستان و جزئیات دنیای تالکین انجام شد. البته اینجا 10 تغییر عجیب رو میخوام بهتون معرفی کنم که دلیلش هیچ وقت معلوم نشد. بزن بریم برای معرفیشون. گروه گری کمپانی به رهبری هالوارد گروهی از تکاوران دونه‌دان بودن که سوگند وفاداری به آراگورن خورده بودن. اونا به خاطر شنل‌های خاکستری، نماد ستاره نقره‌ای و نجیب بودنشون معروف بودن که متاسفانه تو فیلم‌های ارباب حلقه‌ها به طور کامل حذف شده بودن. پیتر جکسون به راحتی میتونست از این گروه تو پس زمینه بعضی صحنه‌ها استفاده کنه، اما به جاش اونا رو به طور کامل با ارتش مردگان جایگزین کرد. با اینکه مردگان جذاب‌تر به نظر می‌رسیدن، اما حداقل اشاره کوچیک به وجود گری کمپانی میتونست احترام بیشتری به وفاداری این گروه بذاره. این حذف یکی از عجیب‌ترین ها بود. تو کتاب ارباب حلقه‌ها فرودو وقتی که حلقه رو به مقصد میرسونه یه هابیت 50 ساله بود که تجربه زیادی تو زندگی داشت. اون نسبت به هم نوعاش خیلی عاقل‌تر و بزرگتر بود. برای مقایسه سم فقط 38 سال سن داشت، در حالی که مری 36 ساله و پیپی 28 ساله بودن. این اختلاف سنی در میان هابیت‌های یاران حلقه یکی از جنبه‌های مهم داستان بود که تو فیلم‌ها کاملا نادیده گرفته شدن. تو سگانه پیتر جکسون این ترتیب سنی کاملا برعکس شد. بازیگر نقش پیپی مسن‌ترین بود، بعدش سم و بعدش مری و در نهایت فرودو که جوانترین به نظر می رسیدن که این تغییر خیلی بزرگ قسمت مهمی از داستان رو تحت تاثیر قرار داد. تو کتاب خرد و تجربه فرودو نشون میداد که حتی یه آدم عاقل هم میتونه در برابر قدرت حلقه تسلیم بشه، که اینجا هم متاسفانه کاملا حذف شده بود. وقتی که بیلبو جشن تولد بگیره دقیقا 17 سال قبل از این بوده که سفر یاران حلقه شروع بشه. یعنی توی کتاب فرودو 33 سالش بوده و این 17 سال اختلاف برای این بوده که گاندولف میره در مورد حلقه تحقیق کنه. به طور خلاصه بخوام بگم بلافاصله بعد از تولد بیلبو بگینز سفر یاران حلقه شروع نمیشه.
17 سال طول میکشه تا سفرشون رو شروع کنن، چون اصلا هنوز نمیدونستن که این حلقه همون حلقه یگانه است. اینجا یه اشاره به فیلم شکار گالوم هم بکنم که بازیگر فرودو یه بار دیگه قراره توی مجموعه شکار گالوم بازی کنه. اونم احتمالاً به خاطر همین موضوعه که تحقیق درباره حلقه از شایر شروع میشه. فارامیر همیشه زندگی غمگینی داشت که تو سایه برادرش زندگی میکرد. اون از سوی پدرش زیاد مورد توجه قرار نمیگرفت. با این حال یه ویژگی مهم داشت که از برادرش برتره. فارامیر هرگز در برابر وسوسه حلقه تسلیم نشد. اون حتی تلاشی برای تصاحب حلقه یگانه نکرد که نشون دهنده نجابت و پاکیش بود و اینکه برخلاف خیلیا فاسد شدنی نبود. اما فیلم ها این اصل اساسی رو کنار گذاشتن و در اقتباس سینمایی فارامیر خیلی سریع تسلیم وسوسه میشه و سعی میکنه حلقه رو از فرودو بگیره. الفا در زمان سفر یاران حلقه در حال ترک سرزمین میانه بودن. به همین دلیل در نبرد هلمز دیپ تقریبا هیچ الفی حضور نداشت. تنها لگولاس در کنار انسانها جنگید، اون هم به خاطر رفاقت و علاقه‌ای که به آراگون و یاران حلقه داشت. اما در فیلم‌های پیتر جکسون ارتشی از الفا برای کمک به انسانها در برابر حمله سارومان فرستاده میشن. این تغییر پیام اصلی داستان درباره خروج جادو و موجودات باستانی از دنیای فانی رو کاملا از بین برد. برخی شخصیت‌های کتاب‌های ارباب حلقه ها نقش کوچیکی تو روایت داستان دارن و زود از اون خارج میشن. فاربر مگود یکی از همین شخصیت‌ها هستش. اون یک کشاورز هابیت با 3 سگ، همسری مهربان و چند فرزند بود. هرچند بعضی وقتا فرودو رو اذیت میکرد، اما نیت بدی نداشت و حتی سعی میکنه اونو از دست یکی از نازگل‌ها نجات بده. اما تو فیلم ها با این شخصیت به درستی رفتار نکردن. فاربر مگود تقریبا به طور کامل از داستان حذف شد و تنها در یک حضور گذرا اون هم فقط از طریق صدا ظاهر میشه. تو فیلم نقش اون تنها به فریاد زدن بر سر هابیتا و بیرون انداختنشون از زمینش محدود شد، در حالی که در کتاب اون با وجود رفتار تند و تیزش شخصیت دوست داشتنی و دلسوز بود. توی کتاب ها سارومان هرگز شخصیتی کاملا خوب نبود. اون نه به عنوان سارومان سپید بلکه به عنوان سارومان رنگارنگ شناخته میشد که نشانه‌ای نگران کننده از آینده‌اش بود. در نهایت اون ذات واقعی خودشو به عنوان یک دیکتاتور حیله‌گر و قدرت طلب نشون میده. سارومان قصد داشت حلقه یگانه رو برای خودش به دست بیاره تا کنترل کل سرزمین میانه رو به دست بگیره. پس در نهایت به ساورون خیانت میکرد، چون هرگز به ارباب تاریکی وفادار نبود. اما تو فیلم های پیتر جکسون سارومان بیشتر به عنوان یک خدمتگزار وفادار ساورون به تصویر کشیده شد. هرچند همچنان فریبکار بود و به دنبال تصاحب حلقه یگانه، اما خیانت واقعی اون نسبت به ساورون چندان نشون داده نشد. بعد از نابودی حلقه یگانه، شکست ساورون و برقراری ظاهری صلح هنوز یه تهدید نهایی باقی مونده بود. پاکسازی شایر آخرین نبرد بزرگ تو داستان ارباب حلقه ها بود که بخش زیادی از شایر نابود میشه. این اتفاق نشون میداد که حتی بعد از پیروزی در جنگ، بازگشت به زندگی ایدئال گذشته
غیر ممکنه. اما پیتر جکسون این بخش رو کاملا حذف کرد و در فیلم ها هابیتا بدون هیچ مشکلی به خونه برمیگردن و همه چیز دقیقا همونطور که بود باقی مونده بود. تو دو برج، تریبرد و انتهای دیگه برای آماده سازی جنگ دور هم جمع میشن. با توجه به اینکه سارومان در حال نابودی جنگل ها بود، اونا در انتمود دور هم جمع میشن و بحث کوتاهی انجام میدن و تصمیم میگیرن برای حفاظت از درختان بجنگن. اما در فیلم در جریان انتمود انتها تصمیم میگیرن که تو جنگل بمونن و هیچ اقدامی نکنن، حتی با وجود تهدید آشکار سارومان. اونا که به عنوان محافظان طبیعت شناخته می شدن بی تفاوت به نظر می رسیدن. این تغییر به این دلیل ایجاد شد که مری و پیپین نقش پررنگتری تو داستان پیدا کنن. هیچ تغییری به اندازه نحوه نمایش سارون تو فیلم ها عجیب نبود. تو کتاب ها سارون یه شیپ شیفتره و شکل حقیقی اون هرگز با جزئیات توصیف نمیشه. تالکین هرگز اونو به عنوان یه چشم واقعی به تصویر نکشید. تو فیلم ها این مفهوم کاملا به صورت فیزیکی به تصویر کشیده شد. به جای اون که چشم سارون صرفاً نمادی از حضور و نفوذش باشه، اونو تو شکل یه چشم بزرگ و آتشی تو بالای برج بارادور نشون داده شد. این تصویر بیش از حد مستقیم بود و باعث شد که سارون به عنوان یه موجود فیزیکی کمتر و بیشتر به عنوان یه نماد دیده بشه. با اینکه نمایش چشم سوزان از نظر بصری هیجان انگیز بود، اما این تغییر بیش از حد ساده سازی شده به نظر می رسید و جنبه نمادین و اسرارآمیز سارون رو از بین برد. خب نظر شما درباره تغییرات فیلم های ارباب حلقه ها نسبت به کتاب چیه؟ به نظر من میتونست این تغییرات انجام نشه و به کتاب وفادار بمونه، چون به واقعیت نزدیکتر میشد. شما هم نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. تا یه ویدیو ارباب حلقه‌ای دیگه، دوستتون دارم. خدافظ.